این داستان رابطه آرامش بخش. سکس خوب چیه؟ نه منظورم اون صحنه‌های پرزرق و برق توی فیلم‌ها نیست که همه چیز انگار از یه فیلمنامه هالیوودی بیرون اومده. سکس خوب اون چیزیه که توی دل تو و شریک زندگیت معنا پیدا میکنه. یه حس عمیق، یه لحظه ناب، یه ارتباط واقعی که فقط مال شماست. حالا بذار برات بگم که چطور میتونی این تجربه رو بسازی بدون اینکه دنبال یه فرمول جادویی بگردی. اول از همه بذار یه راز جالب رو باهات در میون بذارم. میل جنسی تو مثل یه ماشین خوش ساخته است که 2 پدال داره. یه پدال گاز که وقتی فشارش میدی قلب تندتر میزنه و همه چیز رنگ و بوی شور و هیجان میگیره. این پدال میتونه با یه نگاه عاشقانه، یه لنس ملایم یا حتی یه فضای رمانتیک با شمع و موسیقی روشن بشه. اما یه پدال ترمز هم هست که اگه فشارش بدی همه چیز یهو خاموش میشه. استرس، خستگی، فکرای منفی یا حتی یه بحث کوچیک میتونه ترمز رو فعال کنه. سکس خوب یعنی یاد بگیری کی گاز بدی، کی ترمز رو ول کنی. مثلا اگه بعد از یه روز شلوغ بخوای یه دفعه بری سمت یه لحظه عاشقانه، احتمال زیاد ترمزت فعاله و نمیتونی غرق لذت بشی. پس چی؟ یه نفس عمیق، یه گفتگوی صمیمی یا حتی یه خنده مشترک میتونه اون ترمز رو شل کنه. حالا بذار بهت بگم کلید طلایی این ماجرا چیه؟ حرف زدن. آره، دقیقاً همینقدر ساده. سکس خوب بدون گفتگوی صادقانه مثل اینه که بخوای بدون نقشه بری توی جنگل. تو و شریکت باید بتونید راحت درباره خواسته هاتون حرف بزنید. مثلا شاید تو عاشق لمس آروم و طولانی هستی ولی شریکت از یه انرژی پرشورتر خوشش بیاد. اگه اینا رو به هم نگید چطور قراره بفهمید؟ این گفتگوها نه تنها باعث میشن همدیگر رو بهتر درک کنید، بلکه یه صمیمیت عمیق میسازن که خودش میتونه رابطتون رو ببره به اوج. باور کن، وقتی بدون ترس از قضاوت بتونی بگی چی توی دلت میگذره، انگار یه بار سنگین از روشونت برداشته میشه. یه لحظه وایسا. فکر کردی سکس خوب همیشه باید با یه پایان آتشبازی مانند تموم بشه؟ نه. این یکی از اون افسانه‌هاییه که باید بندازیش دور. خیلی وقتا لذت واقعی توی خود لحظه است. توی اون نگاه عمیقی که به شریکت میگی من اینجام فقط برای تو. توی اون خنده‌ای که وسط یه لحظه ناشیانه با هم میزنید. سکس خوب لزوماً به ارگاسم ربطی نداره. اگه حس کردید به هم نزدیکتر شدید، اگه حس کردید قلب‌هاتون سبکتر شده، اون موقع میتونی بگی آره، این سکس خوب بود. پس خودتو از فشار یه هدف خیالی آزاد کن و فقط غرق لحظه باش. حالا بذار یکم عمیق‌تر بریم. خیلی وقتا فکر میکنیم اگه میل جنسیمون کم شده، حتما بدنمون یه مشکلی داره. اما بیشتر اوقات مشکل توی ذهنمونه. اگه توی رابطه احساس امنیت نکنی، اگه نگران باشی که نکنه کافی نباشم یا استرس زندگی مثل یه سایه همیشه همراهته، میل جنسیت میره تو لاک خودش. برای همینه که سکس خوب فقط درباره جسم نیست، درباره ذهنته. باید به خودت اجازه بدی بدون ترس لذت ببری. یه راه خوب وقت گذاشتن برای رابطتون. یه قرار ساده، یه پیاده روی شبونه یا فقط یه ساعت گپ بدون گوشی و حواس پرتی. همین ها میتونه معجزه کنه. و اما اوج ماجرا، سکس خوب یعنی تو و شریکت خودتون رو همونطور که هستید بپذیرید. بدنت، خواسته هات، حتی لحظه هایی که فکر میکنی ای وای این اصلاً جذاب نبود، همشون قشنگن چون مال توئن. لازم نیست خودتو با تصویرهای مصنوعی مقایسه کنی. سکس خوب اون چیزیه که تو و شریکت با هم میسازید، نه یه استاندارد خشک که کسی دیگه تعیینش کرده. از با یه لبخند شیطنت آمیز، با یکم شوخ طبعی و کنجکاوی برو و کشف کن چی برای شماها جواب میده. نتیجه گیری،
سکس خوب یه سفره، نه یه مقصد. ماجراجویی 2 نفره که پر از خنده، گفتگو، کشف و صمیمیته. نیازی به کمالگرایی نیست. فقط کافی خودت باشی و بذاری لحظه ها شما رو ببرن به جایی که فقط مال شماست. حالا برو یه گفتگوی کوچیک با شریکت شروع کن، یا حتی فقط یه لحظه به خودت نگاه کن و بگو من آمادم که این سفر رو قشنگ‌تر کنم.